من می‌خواهم در مورد مشکل بزرگی که روسیه با توجه به جمعیت شناسی با آن مواجه است با شما صحبت کنم. بنابراین ما نگاهی به مشخصات جمعیتی روسیه در حال حاضر خواهیم داشت و به رده‌های سنی مختلف نگاه می‌کنیم که به وضوح نشان دهنده مشکل بزرگی است که در روسیه ایجاد شده است. و سپس در مورد پیامدهای این امر برای اقتصاد روسیه صحبت خواهیم کرد. اما همچنین نگاهی به تأثیر جنگ اوکراین بر جمعیت فعلی خواهیم داشت، زیرا این وضعیت به طور قابل توجهی بدتر خواهد بود. بنابراین در قسمت امروز نگاهی به حرم جمعیت جهان خواهیم داشت. ما نگاهی به روسیه خواهیم داشت و خواهیم دید که چگونه با کشورهای توسعه یافته‌ای مانند ایالات متحده آمریکا و بریتانیا مقایسه می‌شود. ما در مورد نرخ زاد و ولد و میزان مرگ و میر در روسیه صحبت خواهیم کرد، زیرا در 20 سال گذشته اتفاقات بسیار غیرعادی رخ داده است. بنابراین من مشخص می‌کنم که چه اتفاقی افتاده است و چرا، و سپس در مورد مهاجرت صحبت خواهیم کرد، زیرا این موضوع داغ در رابطه با جنگ اوکراین است. ما شاهد مهاجرت انبوه به خارج از روسیه بودیم و این تأثیر زیادی بر جمعیت نیز خواهد داشت. بنابراین آنچه که من فکر می‌کنم احتمالاً در روسیه طی 3 تا 5 سال آینده اتفاق می‌افتد و این مسئله جمعیت چگونه بر اقتصاد تأثیر می‌گذارد. مشخصات جمعیتی یک کشور واقعاً مهم است. اقتصاد سالم افراد زیادی را در مراحل مختلف زندگی خود نشان می‌دهد که بخش بزرگی از جمعیت در سن کار هستند و بتوانند به رشد اقتصاد کمک کنند. در حال حاضر به طور کلی یک کشور توسعه یافته تمایل دارد که نرخ مرگ و میر کمتری نسبت به میانگین داشته باشد، زیرا سیستم بهداشتی بهتری دارد، استاندارد زندگی بهتری دارد. مردم تمایل دارند بهتر غذا بخورند، بهتر زندگی کنند و بنابراین زود نمی‌میرند و به طور کلی نرخ تولد کمتری نسبت به میانگین جهانی خواهند داشت. این نمودار حرم کلی جمعیت جهان را تا سال 2022 نشان می‌دهد. بنابراین می‌تونید ببینید که کل جمعیت کمتر از 8 میلیارد است و ما در اینجا از همه گروه‌های سنی مختلف پراکنده شده‌ایم. بنابراین می‌بینید که بزرگترین گروه سنی مجرد در حال حاضر رده 0 تا 4 است. بنابراین این نشان دهنده کل جهان است. و همانطور که از حرم بالا می‌روید، می‌توانید مشاهده کنید که تعداد افراد در هر رده سنی تا 34 سال کمی کاهش یافته است، جایی که شاهد افزایش جزئی و سپس کاهش تدریجی دوباره تا رسیدن به رده نهایی هستیم. از 100 به علاوه. بنابراین این نشان دهنده کل جهان است. اما همانطور که اشاره کردم، اگر به یک کشور در حال توسعه نگاه می‌کردیم، بیشتر الگوی مثلثی را مشاهده می‌کردیم، زیرا نرخ زاد و ولد بالاتر بود و درصد بیشتری از افراد در پایین نمودار در دسته‌های جوان‌تر وجود داشت. و نرخ مرگ و میر نیز عموماً در یک کشور در حال توسعه بالاتر است. و بنابراین افراد کمتری در انتهای بالای این نمودار وجود خواهند داشت. بنابراین بیشتر شبیه یک مثلث است. حالا اگر به یک کشور توسعه یافته نگاه می‌کنیم، آنگاه بیشتر مستطیل خواهد بود، زیرا نرخ تولد و مرگ و میر کمتر است. بنابراین مردم معمولاً فرزندان کمتری دارند و عمر طولانی تری دارند. بنابراین ما افراد بیشتری رو خواهیم دید، افرادی که در انتهای نمودار قرار دارند و افراد کمی کمتر در انتهای نمودار. و در اینجا ما می توانیم جمعیت جهان را به سال 1950 ترسیم کنیم. بنابراین می توانید ببینید در آن روزها ما 2.5 میلیارد نفر روی کره زمین داشتیم. و همونطور که در نمودار به جلو می رویم، می بینید که ما انتظار داریم در سال 2050 به 10 میلیارد جمعیت برسیم و سپس سطح را کاهش می دهیم و جمعیت تا سال 2100 به حدود 11 میلیارد نفر می رسد. اکنون قبل از اینکه به آنچه در روسیه می گذرد نگاهی بیاندازیم، بیایید نگاهی به حرم ایالات متحده بیاندازیم. بنابراین همونطور که قبلا اشاره کردم، یک کشور توسعه یافته بیشتر شکل مستطیلی خواهد داشت و این دقیقاً همون چیزی است که در اینجا با ایالات متحده می‌بینیم. ما در هر گروه سنی بین 0 تا 69 سال نسبتاً زوج داریم. این تقریباً حدود 6.5% از جمعیت در هر یک از آن دسته‌های سنی است. با رفتن به رده‌های سنی بالاتر، همانطور که انتظار دارید با شروع مرگ مردم، این مقدار کوچکتر می‌شود. و یکی دیگر از ویژگی‌هایی که در این نمودار مشاهده می‌کنید، این است که از 60 به بعد تعداد ماده‌ها بیشتر از مردان است. و این به این دلیل است که زنان در ایالات متحده آمریکا امید به زندگی بالاتری نسبت به مردان دارند. اما خلاصه کلی اینجا این است که این نمودار از منظر اقتصادی به نظر سالم است، زیرا شما افراد مختلف زیادی در تمام گروه‌های سنی مختلف دارید. و ما بار اضافه‌ای از افراد مسن نداریم که نیاز به حمایت از جمعیت شاغل جوان داشته باشند که میتونه در مورد حقوق بازنشستگی و در سمت راست مشکل ایجاد کند. ما میتونیم رشد جمعیت را از سال 1950 تا کنون مشاهده کنیم به برآورد 2100. و می توانید ببینید که رشد نسبتاً ثابتی در تمام طول دوره وجود دارد. در سال 1950 جمعیت ایالات متحده 158 میلیون نفر بود. اگر به جایی که امروز هستیم برویم، حدود 335 میلیون نفر خواهد بود و تخمین زده می شود که جمعیت تا پایان این قرن به حدود 433 میلیون نفر افزایش یابد. ببینید که در سال 1950 جمعیت بریتانیا حدود 50 میلیون نفر بود. از طریق ترکیبی از نرخ تولد و مهاجرت رشد کرده است. اکنون در حدود 68 میلیون نفر است و پیش بینی می شود تا پایان قرن به حدود 78 میلیون افزایش یابد. و سپس اگر به بالای نمودار نگاه کنید، می بینید که یک باریک شدن مشخص وجود دارد. بنابراین به طور کلی تقریباً به شکل بریتانیا و ایالات متحده است.
اما به طور بالقوه مشکلاتی برای چین در اینجا وجود دارد، زیرا آنها بخش بسیار زیادی از جمعیتی دارند که در حال پیر شدن هستند و به طور بالقوه طی 10 تا 15 سال آینده از نیروی کار خارج می‌شوند. و این فشار زیادی رو بر سیستم بازنشستگی در چین وارد می‌کند، زیرا همه این افراد کار نمی‌کنند و نیاز به حمایت دارند. و این چالش‌های مختلفی را برای مقامات چینی ایجاد خواهد کرد. در سمت راست می‌توانید تکامل جمعیت چین را از سال 1950 مشاهده کنید. بنابراین می‌توانید ببینید که از 555 میلیون به سطح فعلی 1.45 میلیارد رسیده است. اما پیش بینی می‌شود در سال 2030 به اوج خود برسد و سپس شروع به کاهش کند. و تخمین زده می‌شود که جمعیت چین تا پایان این قرن به کمتر از 1 میلیارد و 65 میلیون نفر برسد. و این حرم جمعیتی برای روسیه است. اکنون روسیه رسما یک اقتصاد توسعه یافته است. بنابراین شما انتظار دارید که این یک مستطیل شکل خوب دقیقاً مشابه آنچه برای ایالات متحده و بریتانیا دیدیم داشته باشد. با این حال اینطور نیست. و تعدادی از نگرانی‌های عمده توسط شکل این حرم ایجاد شده است. در یک اقتصاد متوازن ما انتظار داریم که هر یک از این گروه‌های سنی 5 ساله حدود 6 یا 6.5% از جمعیت را تشکیل دهند. اگر به گروه‌های سنی بین 15 تا 30 سال در روسیه نگاه کنید، به طور قابل توجهی کمتر از آن چیزی است که انتظار دارید. براکت 15 تا 19 نشان دهنده 5.1% است. 20 تا 24 نشان دهنده 4.5% و 25 تا 29 نشان دهنده 5.3% است. و این نشان دهنده کمبود قابل توجهی در نیروی کار جوان در روسیه است. بنابراین اینها افرادی هستند که یا در مشاغل خردسال هستند یا در مقطعی در 5 سال آینده وارد اشتغال خواهند شد و واقعاً طی 10 تا 15 سال آینده به وضعیت اصلی اقتصاد تبدیل می‌شوند. بهره وری بیشتری خواهند داشت. خانواده دارند، گسترش می‌یابند و پول خرج می‌کنند. بنابراین شما واقعاً به یک گروه قوی نیاز دارید که بتونید از بقیه این حرم حمایت کنید. اما اگر به شکل کلی این حرم نگاه کنید، کاملاً نامتعادل است. اگر این یک بازی جنگ بود، پس انتظار دارید که این بلوک‌ها به زودی سقوط کنند. و نکته دیگری که در مورد این نمودار باید به آن توجه کرد، شکاف بین مرد و زن است. بنابراین نمودارهای دیگری که ما به آنها نگاه کردیم تقریباً 50% تقسیم شدند تا اینکه به رده سنی بالای 70 سال رفتید، زیرا زنان بیشتر از مردان عمر می‌کنند. اما در حرم روسیه، در هر رده سنی از 35 سال به بعد، مردان به طور قابل توجهی کمتر از زنان هستند. بنابراین اگر به اعداد واقعی به جای درصدهای 40 تا 45 نگاهی بیاندازیم، 5.3 میلیون مرد و 5.7 میلیون زن وجود دارند. 45 تا 49 4.8 میلیون مرد، 5.2 میلیون زن، 50 تا 54 4 میلیون مرد و 4.6 میلیون زن. 55 تا 59 4.2 میلیون مرد و 5.2 میلیون زن، 60 تا 64 4.3 میلیون مرد و 5.8 میلیون زن، 65 تا 69 3.4 میلیون مرد و 5.4 میلیون زن و 70 تا 74 2.2 میلیون مرد و 4 میلیون زن. اولا در مورد جمعیت مردان روسیه چه خبر است؟ چرا به طور قابل توجهی کمتر از جمعیت زنان است؟ و شماره 2، تأثیر بالقوه اقتصادی این امر برای روسیه چیست؟ زیرا بسیاری از نیروی کار در روسیه مرد هستند. و در سمت راست اینجا دقیقاً می توانیم ببینیم که در مورد جمعیت چه اتفاقی می افتد. بنابراین در سال 1950 جمعیت روسیه حدود 103 میلیون نفر بود. تا سال 1995 به طور پیوسته به حدود 148 میلیون افزایش یافت. و از آن زمان ما شاهد کاهش و سپس افزایش جزئی بودیم و انتظار می رود که جمعیت روسیه تا پایان این قرن به حدود 126 میلیون نفر کاهش یابد. این نمودار نرخ باروری در روسیه را از سال 1950 نشان می دهد. و نرخ باروری یک معیار ساده است که فقط ثبت می کند که هر زن در کشور چند فرزند دارد. بنابراین اگر نرخ باروری بالاتر از 2 باشد، به طور کلی جمعیت آنها در حال افزایش است، زیرا 2 والدین بیش از 2 نفر تولید می کنند. و اگر نرخ باروری کمتر از 2 باشد، به طور کلی جمعیتی رو به کاهش خواهید داشت، زیرا این 2 نفر کمتر از 2 نفر تولید می کنند. بنابراین بیایید روی دوره بین 1998 و 2018 تمرکز کنیم. بنابراین می توانید ببینید که در سال 1998 نرخ باروری در روسیه 2.12% بود. بنابراین این نشان می دهد که جمعیت در حال افزایش است. اما همانطور که به جلو می رویم، می بینید که کاهش چشمگیری در نرخ باروری وجود داشت و در سال 1998 به 1.26 رسید. و اینکه نرخ باروری از سال 1998 به بعد یکی از پایین‌ترین نرخ‌های باروری در جهان است، بهبودی حاصل شد و تا سال 2008 این نرخ به 1.8 رسید. بنابراین هنوز کمتر از 2. بنابراین هنوز هم جمعیت رو به کاهش است، اما مطمئناً بهتر از 1.26 است. و به عنوان مقایسه این نمودار نرخ باروری در ایالات متحده را در مدت مشابه نشان می‌دهد. بنابراین در سال 1998 نرخ باروری کمتر از 2 بود. تا سال 2008 به بالای 2 رسید و امروز در حدود 1.8 نشسته است.
پس نرخ تولد در روسیه بین سالهای 1988 و 1998 چه شد؟ چرا شاهد چنین سقوط چشمگیری بودیم؟ خب این دوره پس از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی بود. اتحاد جماهیر شوروی در سال 1991 منحل شد و سپس روسیه دوره خصوصی سازی را آغاز کرد که طی آن به دنبال همکاری با شرکت‌های خارج از کشور برای توسعه اقتصاد بودند و در اوایل دهه 19 به خوبی کار کرد. رفاه وجود داشت و مردم از آزادی جدیدی که سرمایه‌داری به آنها داده بود لذت بردند. با این حال در پایان دهه 1990 شاهد کاهش چشمگیر قیمت نفت بودیم. به حدود $10 در هر بشکه کاهش یافت و این امر اقتصاد روسیه را نابود کرد. و اگر کانال را دنبال کنید متوجه خواهید شد که روسیه در آن زمان واقعاً بدهی داخلی خود را نپرداخت و وارد دوره رکود شد و این همه دنیا را در روسیه زیر و رو کرد و هیچ دلیل رسمی برای کاهش نرخ زاد و ولد وجود ندارد. و سپس روسیه دوره خصوصی سازی را آغاز کرد که طی آن به دنبال همکاری با شرکت‌های خارج از کشور برای توسعه اقتصاد بودند و در اوایل دهه 19 به خوبی کار کرد. رفاه وجود داشت و مردم از آزادی جدیدی که سرمایه‌داری به آنها داده بود لذت بردند. با این حال در پایان دهه 1990 شاهد کاهش چشمگیر قیمت نفت بودیم. به حدود $10 در هر بشکه کاهش یافت و این امر اقتصاد روسیه را نابود کرد. و اگر کانال را دنبال کنید متوجه خواهید شد که روسیه در آن زمان واقعاً بدهی داخلی خود را نپرداخت و وارد دوره رکود شد و این همه دنیا را در روسیه زیر و رو کرد و هیچ دلیل رسمی برای کاهش نرخ زاد و ولد وجود ندارد. اما توسط بسیاری از مفسران ثبت شده است که آنها معتقدند که عدم اطمینان اقتصادی و این واقعیت که همه اکنون در یک محیط سرمایه‌داری به جای کمونیستی فعالیت می‌کردند، مردم روسیه را به محتاط‌تر بودن، عصبی بودن و زیاد بودن سوق داد. بدتر از آینده، اعتیاد به الکل و افسردگی بسیار بیشتر بود و این منجر به کاهش چشمگیر نرخ تولد شد. بنابراین ما این را به عنوان یک پیامد طبیعی رکود اقتصادی که در روسیه آغاز شد و باعث شد مردم در روسیه بچه‌دار نشدند دیدیم. و آنقدر جدی شد که پرزیدنت پوتین در واقع مجموعی از اقدامات را معرفی کرد، مجموعی که مردم را تشویق می‌کرد تا فرزندان بیشتری داشته باشند و این شامل پرداخت $9,000 به هر زنی که فرزند دوم داشته باشد. بنابراین این به معنای واقعی کلمه به مردم پول میداد تا نرخ تولد را دوباره بالا ببرند. و این سیاست آشکارا در دراز مدت موفقیت آمیز بود، زیرا نرخ زاد و ولد بازگشته است. اما چیزی که ما داریم کاهش 20 ساله محسوس در نرخ زاد و ولد در راه است. ایالات متحده که اکنون شروع به تاثیرگذاری بر اقتصاد کرده است. این نمودار میزان مرگ و میر در روسیه را نشان می‌دهد و تعداد مرگ و میر را در هر 1000 نفر نشان می‌دهد. بنابراین اگر به آنچه در همان دوره 20 ساله در سال 1988 رخ داد نگاه کنیم، نرخ مرگ و میر 11 نفر در هر 1000 نفر بود. در حال حاضر این در واقع یک نرخ بسیار بالا در مقایسه با بسیاری از کشورهای توسعه یافته دیگر است. اما بین سالهای 1998 و 2003 افزایش شدیدی در میزان مرگ و میر وجود داشت و تا سال 2003 به بیش از 16 مرگ در هر 1000 نفر رسید. اکنون طی 5 سال آینده کاهشی رخ داده و این نرخ به 12.7 کاهش یافته است. با این حال متعاقباً افزایش یافت و اکنون در زیر 13 قرار دارد. اکنون به عنوان مقایسه بیایید نگاهی به ایالات متحده در سال 1988 بیاندازیم که میزان مرگ و میر کمی کمتر از 9 در هر 1000 بود. تا سال 2008 این نرخ به 8 در 1000 کاهش یافت و اکنون به 9 افزایش یافته است. بنابراین ارقامی که ما برای روسیه در نظر می‌گیریم به طور قابل توجهی بالاتر است. 11 در شروع دوره، اوج 16 و به حدود 13 در پایان این دوره بازگشت. بنابراین سوال بزرگ این است که چه چیزی در روسیه اتفاق افتاده است که باعث چنین نرخ بالای مرگ و میر شده است. خب باز هم هیچ دلیل رسمی برای این وجود ندارد. اما موضوع اصلی که توسط مفسران ثبت شده است، ناسالم بودن، زندگی، اعتیاد به الکل و افسردگی است که منجر به نرخ بالای مرگ و میر به ویژه در بین مردان شده است. بنابراین این توضیح می‌دهد که چرا تعداد مردان در هر رده سنی، هرم جمعیتی به طور قابل توجهی کمتر از زنان بوده است. اکنون علاوه بر نرخ زاد و ولد و مرگ و میر، موضوع دیگری که می‌تواند بر جمعیت یک کشور تأثیر بگذارد مهاجرت است. بنابراین ممکن است مهاجرت باشد. بنابراین افرادی که از کشورهای دیگر یا مهاجرت وارد کشور می‌شوند، افرادی که در واقع کشور را ترک می‌کنند. نقشه تعداد کنونی مهاجران ساکن در هر کشور در سراسر جهان را نشان می‌دهد. و اندازه حباب‌های این نمودار نشان دهنده اندازه جمعیت مهاجر است. بنابراین هرچه حباب بزرگتر باشد، تعداد مهاجران بیشتر است و یک مهاجر رسما به عنوان فردی که در کشوری زندگی می‌کند که در آن متولد نشده است ثبت می‌شود. بنابراین اگر به وضعیت ایالات متحده نگاه کنیم، اکنون بیش از 50 میلیون نفر به عنوان مهاجر ثبت شدند که حدود 15.3% از کل جمعیت ایالات متحده را تشکیل می‌دهد. بنابراین این گروه از مردم درصد قابل توجهی از کل جمعیت ساکن در آمریکا را تشکیل می‌دهند. اگر به موقعیت روسیه نگاه کنیم، قبل از شروع جنگ اوکراین کاملا متفاوت است.
گزارش شده است که 11.6 میلیون مهاجر در روسیه زندگی می‌کنند که حدود 8% از کل جمعیت را تشکیل می‌دهد. در حال حاضر من هیچ آخرین آماری برای نشان دادن دقیق تعداد امروز ندارم. اما ما به درستی می‌دونیم که بیش از 1000 شرکت وجود دارد که یا از روسیه خارج شدند یا تمام فعالیت‌های خود را متوقف کردند. بنابراین بسیاری از پست‌های بین‌المللی فراخوان شدند. افرادی روسیه را ترک کردند که قبلا در روسیه برای شرکت‌های چند ملیتی کار می‌کردند. بنابراین مهاجرت بزرگی از مردم خارج از کشور به همین دلیل وجود داشته است و همچنین شاهد فرار مغزها بوده‌ایم. بنابراین بسیاری از افراد باهوش و بسیار ماهر تصمیم گرفتند که دیگر نمی‌خواهند در روسیه زندگی کنند. و گزارش شده است که بیش از 1.2 میلیون نفر از زمان شروع جنگ اوکراین به طور دائم روسیه را ترک کردند. بنابراین خلاصه و نتیجه گیری امروز چیست؟ خب، من می‌خواستم این ویدیو رو پست کنم زیرا فکر می‌کنم دیدن آنچه که در رابطه با جمعیت شناسی در روسیه در حال وقوع است بسیار جالب است. و به وضوح حتی قبل از شروع این جنگ روسیه مشکلاتی داشت که در حال وقوع بودند، زیرا آنها کاهش شدید نرخ زاد و ولد و افزایش شدید نرخ مرگ و میر را در دوره بین سالهای 1998 تا 2018 داشتند. بنابراین در طول این دوره 20 ساله آنها شاهد کاهش زیادی در نیروی کار آینده بودند و این تاثیر زیادی بر اقتصاد روسیه طی 20 تا 30 سال آینده خواهد داشت. صرف نظر از اینکه در مورد تحریم‌ها و سایر مسائل مربوط به چه اتفاقی می‌افتد. جنگ. بنابراین روسیه قبلا مشکلات بزرگی داشت که از طریق خط لوله عبور می‌کرد و این یک مسئله بزرگ برای روسیه در 20 تا 30 سال آینده خواهد بود، زیرا آنها جمعیت سالخورده‌ای دارند و بسیاری از این جمعیت پیر به سن بازنشستگی خواهند رسید و اکثر افرادی که بازنشستگی باید توسط دولت تامین شود. و تنها راهی که دولت می‌تواند آن را تامین کند، گرفتن مالیات از جمعیت شاغل است. و البته اگر تعداد افراد شاغل در حال کاهش است، به این معنی است که مقدار مالیات رو به کاهشی دارید و بنابراین ممکن است پول نقد کافی برای پرداخت اون جمعیت پیر رو نداشته باشید. اما در واقع خیلی بدتر از این است، زیرا وقتی به شکاف بین زن و مرد نگاه می‌کنید، تعداد مردان در هر گروه بسیار کمتر از زنان است. و این مشکل بزرگی ایجاد خواهد کرد، زیرا بسیاری از نیروی کار در روسیه مردانه هستند. و بنابراین اگر تعداد مردان کمتری دارید، باید نحوه ساختار همه چیز را تغییر دهید. باید تغییراتی در شیوه‌های کاری ایجاد شود و فرصت‌های برابر در همه زمینه‌ها ارائه شود. صنایعی از جمله نفت و گاز که آشکارا برخی از بزرگترین کارفرمایان در روسیه هستند. اما کل وضعیت ممکن است به دلیل جنگ اوکراین بسیار بدتر شود. ما هیچ آمار رسمی موثقی نداریم، اما این است که تاکنون حدود 50,000 مرد در اوکراین کشته و 150,000 نفر زخمی شدند و روسیه اکنون در حال بسیج 1 میلیون نفر دیگر است. بنابراین به طور بالقوه ممکن است تلفات بسیار بیشتری در طول این جنگ وجود داشته باشد. اگر این جنگ 369 12 ماه دیگر ادامه یابد، صدها هزار مرد کشته یا زخمی می‌شوند. بنابراین این امر نیروی کار طولانی مدت را بیشتر از بین می‌برد. اما در کوتاه مدت اگر میلیون‌ها نفر دیگر را از روسیه بیرون بکشید تا به اوکراین بفرستید، در این صورت تعداد افراد شاغل در حال کاهش خواهید داشت. بنابراین این همه مشکلاتی رو که روسیه در حال حاضر با مشکلات عمده‌ای در رابطه با همه تحریم‌هایی که علیه خود اعمال میشه با اون مواجه است، برجسته می‌کنه. بنابراین صنایع آن به هر حال برای به دست آوردن فروش و درآمد با مشکل مواجه هستند. اما اگر آنها اکنون از نظر نیروی کار با مشکل مواجه هستند، زیرا مردان از شغل خود خارج می‌شوند تا برای مبارزه به اوکراین بروند، آن وقت این فقط اوضاع را بدتر می‌کند. اما خلاصه کلی در اینجا این است که روسیه قبلا یک مشکل بزرگ داشت که در حال انجام بود و آنها با از دست دادن حتی بیشتر نیروی کار حیاتی خود اون رو به طور قابل توجهی برای خود بدتر می‌کنند. بنابراین اگر روسیه تصمیم بگیرد که این جنگ را برای دراز مدت ادامه دهد، در این صورت میله‌ای برای کمر خود درست می‌کند، توانایی خود را از بین می‌برد و اقتصاد خود را با نداشتن افراد کافی در سن کار مناسب برای روسیه نابود خواهد کرد. 5، 10، 15، 20 سال آینده. بنابراین این می‌تواند یک مسئله بزرگ دراز مدت باشد که می‌تواند اقتصاد روسیه را سقوط دهد. امیدوارم از قسمت امروز لذت برده باشید.